خب سلام دوستان، من میخواستم در رابطه با انقلاب روسیه 1917 اکتبرش و فوریه صحبت کنم، چون یه بحثایی بود فایل صوتی جمع‌آوری شد. بحث رفقای آنارشیسم بود، پس میتونم بگم اینا رو من از آلمانی به زبان فارسی ترجمه کردم که اینجا ارائه میدم. و بخشی هم فاکتایی بود که از رفقا که برای کار کارشناسی ارشدش در دانشگاه از روی فاکتای جدید بعد از فروپاشی اتحاد جماهیر شوروی یه سری مدارک جدید هم آزاد شده که از اونها هم در واقع در این بحث استفاده شده. وقتی که ما از کشور روسیه صحبت میکنیم، در واقع از یک منطقه بسیار بزرگ که شامل لهستان و اوکراین و فنلاند و لتلند و اینها هم میشه و در واقع خلق‌های بیش از 100 خلق با زبان‌های مختلف و ادیان مختلف. در رابطه با اینکه خب این به چه نوعی تولیداتش بوده، بخشی از این سرزمین پهناور حتی یلا قشلاق میکردن مردم، ولی بخشی هم مثلا لهستان کارگران صنعتی داشته. 80 تا 90% کشور روسیه در ابتدای جنگ جهانی اول در واقع عقب افتاده بوده از نظر صنعتی و 2/3 مردم این کشور دهقان بوده، ولی شهرهای بزرگی هم داشته که صنعتی بودن و در این شهرها بیش از 20 تا 40 هزار کارگر در واقع کار میکرد. انقلاب فوریه که در ابتدا انجام شد 1917 بوده که در واقع در طی جنگ جهانی اول روسیه علیه آلمان و اتریش که آلمان و اتریش در ارتباط بودن مبارزه میکرده، توی جبهه جنگ داشته و البته وضعیت اقتصادی روسیه به قدر وضعیت اقتصادی آلمان که اون هم در جنگ جهانی اول داشته می جنگیده به اون حد بد نبوده، اما وضعیت انقلابی توی روسیه میان دهقانان و کارگران بهتر بوده و اونها بیشتر خواهان تغییرات دگرگونی اجتماعی و انقلاب اجتماعی بودن. در واقع جرقه انقلاب در جنگ جهانی اول در روسیه زده شد. پس میتونیم بگیم که بحران اقتصادی میتونه موجب در واقع این بشه که مردم خواهان دگرگونی و انقلاب باشن، تغییر سیستم حکومتیشون، ولی در واقع میتونیم بگیم که این حتما ربطی هم نداشته به اینکه حالا حتما پرولتاریا طبقه کارگر سیاسی و انقلابی باشن، بلکه همونجور که توی روسیه دیدیم بخش بزرگ از دهقانان که خواستار تغییر اساسی بودن در وضعیت حکومتی کشورشون جرقه انقلاب رو زدن. در واقع در فوریه سرمایه بسیار وحشتناکی در واقع بوده در زمستان بسیار سردی بوده. فوریه 1917 در روز 18 فوریه اولین اعتصابات صنایع نظامی انجام شده و در 23 فوریه که همون 8 مارس کنونی ما میشه چون تقویم روسیه فرق داره، در واقع با تظاهرات زنان که در واقع برای روز جهانی زن انجام گرفته و 8 مارس که به تقویم روسیه 23 فوریه می شده، زنان به خیابون رفتن. البته نه فقط به دلیل وضعیت بحرانی مواد غذایی، بلکه روز جهانی زن رو هم در واقع برای مطالبات جنسیتی خودشون به خیابون رفتن. بعد از برگزاری روز جهانی زن در خیابان‌ها و به اعتراض که توسط زنها انجام گرفت، 2 روز بعد از اون اعتصاب عمومی سرتاسر کشور روسیه رو گرفت و این پایان امپراتوری خاندان رومانیست بود.
که این خاندان رومانوف سالها در روسیه حکومت کرده بودند. در 27 فوریه در واقع یک حکومت دوگانه حاکم بود در روسیه. از طرفی پارلمنت وجود داشت و از طرف دیگه شوراهای سراسری، شوراهای کارخانه‌ها، دهقانان و سربازان به طور خود به خودی بدون اینکه برنامه‌ریزی از قبل شده باشه جرقه‌اش زده شده. البته شکل شوراها قبلا از انقلاب 1905 وجود داشت، ولی خب گسترده تر شد در انقلاب فوریه 1917. یعنی در هر منطقه شوراها به وجود اومده و از یک طرف پارلمنت و مجلس وجود داشت، از طرف دیگه شوراها در مناطق مختلف قدرت داشتن. پس توی خیابون‌ها پلیس و نظامی وجود نداشت. در واقع سربازان کارگران یا کارگران سرباز راهنمای رانندگی و در واقع کنترل شهر رو به عهده گرفته بودن. کادرهای پایین امپراتوری در واقع کادرهای پایین ادارات کار نمی‌کردن، ولی ارتش، بخش بزرگی از ارتش تحت فرمان در واقع حکومت موقت. از طرفی باید گفت که شوراها اصلا اختراع بولشویک‌ها و نه هیچ حزب دیگری نبودن و خود به خود به وجود اومدن و از روی تفکر و برنامه‌ریزی هیچ حزب گروهی اینها به وجود نیامدن. شوراها در واقع یک قدرت دوگانه‌ای رو ایجاد کردن. از یک طرف حکومت موقت بود و از طرف دیگه شوراهای مناطق که خودشون هم میلیشیای مسلح داشتن. شوراها مثلا کارخانه‌ها دارای افراد مسلحی بودن که حتی برخی از احزاب هم افراد مسلح خودشون داشتن. یعنی غیر از افراد مسلح شوراهای کارگری و کارخانه‌ها یه سری افراد مسلح در واقع احزاب هم بودن. به هر حال معلوم نبود که قدرت اصلی کشور به دست چه کسی هستش و حکومت موقت هم به طور مداوم افرادش و وزراش رو تغییر میداد و هی کابینه عوض میکرد و دهقانان هم نمیدونستن که بالاخره تقسیم اراضی میشه یا نه. یعنی اراضی ارباب‌ها، چون دهقانان بسیار فقیر بودن و زمینی از آن خودشون نداشتن. مطالبات هم مطالبات حتما انقلابی نبود. بسیاری از مطالبات صنفی شروع 800 کار در هفته، اضافه کردن دستمزد یا در مناطق زراعی که همون مشکل اصلی دهقانان بدون زمین بودن و اینها، در واقع با این مطالبات انقلاب روسیه شکل گرفت. چون روسیه برای دهقانانش بسیار زمین کم داشت و اونها در فقر و بی‌عدالتی بودن. با قوی تر شدن سیستم شوراها اونها خودشون در روستاها تقسیم اراضی کردن و این تقسیم اراضی از پایین به بالا بود و شکل حرکت شوراها هم از پایین به بالا بود که نماینده انتخاب میکردن و بعد این نمایندگان به شوراهای بالاتر فرستاده میشدن، در واقع شورای کمیته‌های نماینده‌های شوراهای مناطق که بعد اونها ملحق می‌شدن نماینده‌های مناطق مختلف به هم دیگه تا اینکه بالاخره در شهر پتروگراد یک کمیته نظامی از طرف شوراها مأموریت پیدا کرد که در واقع یک هماهنگی ایجاد کنه. همینطور کمیته نظامی شوراها بود که نهایتاً
انقلاب اکتبر رو سازماندهی کرد. پس در ابتدا شورشی در ماه ژوئیه انجام شد. این شورش به طور گسترده توسط آنارشیستا سازماندهی شد. در این زمان حکومت موقت به جنگ خاتمه نداده بود و کماکان میخواست که کارگران رو در واقع و دهقانان رو به جبهه‌های جنگ بفرسته. این جبهه‌های جنگ در واقع درگیری همون جنگ اول جهانی بود با آلمان و متحدش اتریش. ولی در جبهه‌های جنگ هم به صورت گروهی حتی گروه‌های بسیار بزرگی از سربازان از جنگ انصراف داده بودند. بخشن افسران و فرمانده‌های خودشون رو کشته بودند و فرار کرده بودند، به مناطق روستاییشون برگشته بودند برای تقسیم اراضی. این سربازان عملاً مسلح برگشته بودند به کشور روسیه و سربازان فراری از خدمت به دهات‌ها و روستاهاشون برگشته بودند و جزء شوراها در واقع محسوب میشن و خودشون شروع کردن به تقسیم اراضی اربابان و اربابان رو از مناطقشون بیرون کردن، از روستاهاشون بیرون کردن. هدف شورش ژوئیه 1917 گرفتن کامل قدرت به نفع شوراها بود. ولی در ژوئیه 1917 حکومت موقت شکست نخورد، بلکه شورش ژوئیه 1917 به دلیل اینکه حکومت موقت از ارتش نیرو گرفت و کمک خواست و این شورش مردم رو در واقع حکومت موقت سرکوب کردش. حزب بولشویک‌ها در اون زمان کاملا مخالف این شورش ژوئیه بود و میگفتش که زود هستش و اینها، اما برخی از افراد پایین بولشویک‌ها در این شورش 1917 در ماه ژوئیه شرکت کردند. کلا این شورش از پایین به بالا بود و درخواست شوراها درخواست‌های صنفی بود. دهقانان هم خب زمین می‌خواستن، تقسیم اراضی. در ماه سپتامبر 1917 یه حرکت ضد انقلابی انجام شد. کودتایی موسوم به کودتای کورنیلوف که یک ژنرال تزار بود انجام شد که علیه این ژنرال علیه حکومت موقت در واقع کودتا کرد و قصد داشت به جای حکومت موقت و مجلس و پارلمان خودش در واقع حکومت کنه و حکومت نظامی اعلام کنه که خوشبختانه این عمل انجام نشد و با اینکه شورش ژوئیه شکست خورده بود از طرف دولت موقت، اما شوراها تونستن این کودتا رو که در واقع از طرف کورنلیوف انجام شده بود رو شکست بدن و اون شرایط روحی که بر مردم حاکم شده بود با این وضعیتی که عملاً تونستن کودتا رو خاموش کنن و بر کودتاچیان و نظامیان پیروز بشن، این روحیه انقلابی دوباره شکل گرفت و مردم دوباره به خیابون‌ها ریختن و عملاً علیه کودتایی که در شورای وقوع بود اعتراض و مقاومت کردن. به دلیل همین مقاومت خود به خودی مردم علیه ارتش و کودتاچیا بود که کودتا با شکست مواجه شد و روحیه انقلابی مردم هم به شدت بالا رفت و مردم در خیابان‌ها عملاً موندن و خواهان یک انقلاب اجتماعی کامل بودند که نهایتاً این وقایع یعنی بعد از کودتا موجب شد پایه‌های انقلاب اکتبر در چند ماه بعدش ریخته بشه. انقلاب اکتبر در واقع عوض شدن قدرت بود و این وسط هم بعد از اینکه در واقع انقلاب اکتبر انجام شد یک اتفاق جالب هم افتاد، چون تمام احزاب انقلابی هم تو حزب بولشویک همیشه یک مطالبات قدیمی داشتن. لیبرال ها، سوسیال دموکرات ها
بولشویک‌ها اینها همه خواهان یک انتخابات سراسری بودن از تزار، ولی انجام نمی‌شد. وقتی که قدرت در اکتبر 1917 به دست بولشویک‌ها افتاد، در واقع بولشویک‌ها این انتخابات سراسری رو انجام دادن، چون این یکی از مطالبات خودشون هم بود و فکر میکردن که در این انتخابات، چون قدرت سیاسی رو هم کسب کرده بودن در اکتبر 1917، فکر کردن که رأی میارن و در واقع قدرتشون تثبیت میشه. ولی نتیجه این انتخابات سراسری بسیار عجیب و بسیار جالب بود، به خصوص اینکه بولشویک‌ها تنها 15% رأی آوردن و برنده انتخابات سراسری در واقع سوسیالیست‌های انقلابی بودن. یعنی از سوسیالیست‌های انقلابی 399 نماینده داشتن و بولشویک‌ها 168 نماینده. یعنی بولشویک‌ها حتی از نصف صندلی‌های مجلس مؤسسان هم کمتر داشتن و رأیشون خیلی بسیار کمتر از رولوسیونرها که هم سوسیالیست‌های انقلابی بود و این حس سنتی دهقانان در بود. بولشویک‌ها که در واقع قدرت سیاسی رو پس از انقلاب اکتبر 1917 در دست داشتن، بیشترین آراشون در مناطق کارگری مسکو و پتروگراد بود که حدوداً 50% آرای بولشویک‌ها از همین مناطق اومده، ولی در کل سراسر کشور اونها فقط 15% کل آرا رو به دست آورده بودن. جلسه مجلس مؤسسان که با اکثریت سوسیالیست‌های انقلابی بود فقط یک بار برگزار شد، یعنی یک جلسه عمومی برگزار کردن، بعدش هم منحل اعلام شد از طرف حکومت اکتبر. اگرچه که توسط انقلاب اکتبر قدرت دوگانه شوراها یا دولت موقت از بین رفت و قدرت اصلی به دست شوراها افتاد، اما به جای حکومت موقت، شوراها و نمایندگان شوراها بر تخت قدرت ننشستن، بلکه بولشویک‌ها اومدن و شورای کمیسار خلق تشکیل دادن. شورای کمیسار خلق در واقع همون حکومت موقت بود، ولی این بار به دست حزب بولشویک در واقع شوراها قدرت رو به دست نگرفتن و اسم حکومت موقت تبدیل شد به شورای کمیساریای خلق و شکل افراد و احزاب عوض شده بود. ولی کماکان نمایندگان مردم که از طرف شوراها فرستاده شده بودن، اینها در قدرت نبودن و باز هم کماکان یک قدرت دوگانه‌ای در کشور حاکم بود، یعنی در واقع مثل زمان حکومت موقت. و افراد هم پرسنل هم تقریبا همونها بوده. فرماندهی مثلا پلیس یا اداره جاج همونها بودن، ولی بالاترین فرماندهی که سر در واقع کل این فرماندهی ارتش و ادارات و وزارتخونه ها بودن، یک بولشویک نشسته بود، یعنی یکی از افراد از طرف حزب بولشویک اونجا فرماندهی رو در دست داشت. یعنی در واقع انقلاب اکتبر محتوای ساختارها و نهادهای موجود دوران تزار تغییر چندانی نداد. تمام اداره ها، پلیس و باقی این نهادها کماکان حضور داشتن، ولی خب بعد از انقلاب اکتبر فرماندهی این وزارتخونه‌ها به دست بولشویک افتاده بود. پس از مدت کوتاهی البته ائتلافی بین جناح چپ سوسیالیست‌های انقلابی که در واقع جناح چپ همون حزب دهقانان بودن با بولشویک‌ها به وجود اومد که دوامی هم نداشت و مدت کوتاهی طول کشید، به دلیل اینکه بولشویک‌ها اومدن و معاهده صلح یکجانبه با حکومت آلمان و متحدش اتریش
رو امضا کردن. این معاهده صلح برای تمام چپ‌های اروپایی و چپ‌های روس یک معاهده‌ای بود که منزجر کننده بود. یعنی قرارداد صلح یک طرفه روسیه و آلمان که بولشویک‌ها این قرارداد صلح امضا کردند که مناطق بسیار گسترده‌ای از امپراتوری سابق روسیه را به آلمان و اتریش طبق این قرارداد صلح واگذار می‌کردند. مناطق بزرگی چون اوکراین که فوراً ارتش اتریش و آلمان پس از امضای این قرارداد از طرف حکومت بولشویک‌ها، ارتش آلمان فوراً این مناطق رو تصدیق کرد، تمام چپ‌های این مناطق و انقلابیون رو دستگیر و اعدام کرد و شوک بسیار بزرگی به بدنه چپ انقلابی اروپا وارد کرد، چون یکی از مطالبات سوسیالیستی و سنتی چپ کل اروپا این بود که جبهه جنگ رو به جبهه جنگ جهانی رو به جبهه جنگ داخلی تبدیل کنیم و سر اسلحه هامون رو به طرف حکومت‌های خودی برگردونیم و انقلاب اجتماعی کنیم. یعنی در واقع اونها تصورشون بود که سربازان در جبهه از دو طرف یعنی هم کشور آلمان و روسیه دست برادری به هم بدن، به کشورهاشون بازگردن و حکومت خودی رو در واقع واژگون کنن، یعنی انقلاب کنن. قرارداد صلح یک جانبه بولشویک‌ها با آلمان به این آرزو و به این آرمان پایان داد. پس ارتش آلمان به عنوان ارتش پیروز وارد اوکراین و لهستان شد و کشورهایی که طبق این معاهده به آلمان داده شدند در واقع تسخیر شدند و سوسیالیست ها در واقع دستگیر و از این مناطق رانده شدند. انقلابی. خب الان ببینیم که چه حزبایی در سال 1917 اعلام موجودیت کردن در روسیه. یکی از دستاوردهای انقلاب فوریه 1917 یعنی قبل از انقلاب اکتبر روسیه که اونم در سال 1917 بود، این بود که در دوران حکومت موقت احزاب اجازه راهپیمایی و اجازه داشتن تشکل، آزادی بیان، داشتن روزنامه و اینها رو گرفتن. بسیاری از انقلابیون که در اردوگاه کار اجباری روسیه تزاری بودن همه آزاد میشن و برمیگردن به شهرهای خودشون و روستاهای خودشون و در واقع در انقلاب فوریه سازمان‌ها و احزاب بسیار زیادی هم از کشورهای از خارج از کشور انقلابیون وارد شدن و مثلا حزب سوسیال دموکرات ها رو داریم در این سال که از منشویک ها و بولشویک ها که اینها انشابشون از هم کاملا قبلا انجام شده بود در ماه فوریه اعلام موجودیت کردن، انشابشون از هم کامل شده بود. این دو حزب بودن، حزب بولشویک ها و منشویک ها بودن. البته حزب سوسیال دموکرات های بولشویک ها و منشویک ها در مقابل سوسیال دموکرات های آلمان، مثلا منشویک هاشون از سوسیال دموکرات های آلمان چپتر بودن، یعنی منشویک ها در مقطع از سوسیال دموکراسی آلمان چپتر بودن. بولشویک ها هم که موازه انقلابی تری داشتن از منشویک ها، هر دو حزب و اما بسیار هرمی شکل بودن، سلسله مراتب داشتن، رهبری داشتن. البته حزب بولشویک ها از احزاب مدل جدید بود که یک مرکزیت سفت و سخت و قدرتمند داشت و نظام دیسیپلین حزبی آهنین داشت، یعنی اقلیت
حکومت یعنی فرماندهی میکردن، اکثریت تابع مرکزیت بودن و دیسیپلین سلسله مراتبشون از نوع احزاب جدید و فرماندهی حزب بولشویک در واقع کادرهاش رو فرماندهی میکرد و از بالا به پایین بود. یعنی یک کادر موقعیتش در سلسله مراتب قدرت دیسیپلین و انجام فرمان بالا و مرکز و باید فرمان بالا رو یعنی مرکزیت حزب رو بی‌چون اجرا میکرد. چون که این یک حزب انقلابی حرفه‌ای بود، یعنی افرادش در واقع برای حزب کار میکردن، حتی اگر در خارج از حزب کار شغلی داشتن باید مقدار زیادی از دستمزدشون رو به حزب میدادن به عنوان حق عضویت، تا کسایی که تمام وقت در خدمت حزب هستن مثلا مرکزیت مجبور به کار نشه و مرکزیتش رو در واقع اکثریت کادرها که شغل و حرفه‌ای داشتن مرکزیت رو تامین می‌کرد. بولشویک‌ها پول زیادی داشتن که برای تبلیغات در سراسر روسیه خرج می‌کردن. این پول از منابع حکومت آلمان تامین می‌شده و مقدارش حدوداً فقط برای یک مورد 50 تا 80 هزار مارک آلمان بود که حکومت آلمان مثلا حکومت عراق که اپوزیسیون ایران و اونها رو تامین مالی میکرد، حکومت در واقع آلمان در موقع در دو جبهه شرق و غرب در حال جنگ بود. یعنی از یک طرف با فرانسه در حال جنگ و از یک طرف علیه روسیه در حال جنگ بود در جنگ جهانی اول. پس می اومد و به اپوزیسیون انقلابیون روسیه پول میداد و به طور مشخص پول بسیار زیادی به حزب بولشویک واریز کرد که این البته به احزاب اپوزیسیون های ایتالیا و کشور دیگه هم پرداخت میکرد. دلیلش هم این بودش که روسیه میخواست که در جبهه شرق با آلمان میخواست در جبهه شرق با روسیه صلح بکنه تا بتونه سربازاشو به جبهه غرب ببره و علیه فرانسه بجنگه. حزب دیگه‌ای که در روسیه اعلام موجودیت کرد کادت‌های لیبرال بودن. کادت‌ها منظور یک حزب نظامی نیست، بلکه اسمش کیدی بود که همون کادت‌های لیبرال گفته میشد که یک حزب بورژواهای کوچک بود و نه سرمایه داران بزرگ. حزب نخبه‌ها و روشنفکران بود. اینتلیگنسیا، همین گروه اینتلیگنسیا بود که در واقع در 1905 این حزب مجبور کرد حزب رو که یه سری رفرم بده، به خاطر اینکه حزب بودش که میخواست کشور صنعتی بشه و سرمایه‌داری بشه و از شکل فئودالی در بیاد و با تزار روسیه هم به یه توافق رسید که تزار یه آزادی‌های محدودی داد، یک مجلس و یه مانیفستی نوشت که در واقع کمی هم رفرم و اصلاحات داد. این حزب لیبرال ها به مانیفست 1905 دولت تزار وفادار بود و خواهان تغییر دگرگونی‌های بزرگ نبود. حزب بعدی طرفدار منارشی و حکومت تزار بود. حکومت مطلقه تزار رو می‌خواست و احزاب دیگری که هم بودن که از راستترین به راستترین ها که همون فاشیست های دست راستی بودن که بعدها به دلیل مواضع بسیار ضد یهودیشون و قتل عام هایی که در دوران انقلاب 1917 کردن مشهور شدن و دست به یهودی کشی‌های زیادی در جنگ داخلی روسیه زدن. در جبهه چپ بزرگترین حزب روسی
که بیشترین هوادار رو هم داشت سوسیالیست‌های انقلابی بودن که این سوسیالیست‌های انقلابی از سنت دهه در واقع سالهای 1900 می اومدن که بعد به 3 یا 4 جبهه منشعب شده بودن که بعدها دیگه 2 جبهه اینها خیلی مطرح شد. یک جبهه سوسیالیست های انقلابی راست، یک چپ، جناح چپ و جناح راست. خواست آنها نهایتا دموکراسی مدل غربی بود و سنتا احزاب دهقانی بودن، یعنی هواداراشون دهقانان بودن. این حزب ابتدا بزرگترین رقیب بولشویک‌ها بود و همونجور که گفتم توی انتخابات سراسری برای مجلس مؤسسان هم بیشترین رأی رو برد. البته بولشویک‌ها یک مزیتی که بر اونها داشتن این بود که بولشویک‌ها مدل احزاب جدیدتر و اروپایی رو داشتن. سوسیال رولوسیونرها در واقع هم سوسیالیست انقلابی به صورت یک سازمان مخفی بودن و نوعی افرادشون به نوعی زیرزمینی بود و سالهای سال این افراد مقامات بالای حکومت تزار رو ترور میکرد. بخش نظامی داشت، بخش نظامی فعالی داشت، به شدت زیرزمینی بود. بمبگذاری های انجام داده بود در دوران از 1905 به بعد مثلا رئیس های پلیس رو ترور کرده بود. حتی موفق شد که یکی از تزارهای روسیه رو هم ترور کنه و تا حدی هم رگه های عرفانی و اینها داشت، طوری که وقتی که یکی از تزارهای روسیه رو ترور کرد به خانواده‌اش و پسرش توضیح داد که چرا تزار روسیه رو ترور کرده و برای پسرش توضیح داد که مثلا پدرش رو ترور کردن و به خاطر اینکه امیدوار بودن که جانشینش، یعنی پسر این تزاری که ترور شده، در واقع رفرم بده و اگه بر تخت شاهی نشست و توجه کنه به دهقانان و اینها و مثل پدرش دیکتاتور نباشه. البته پسر این تزار روس که در واقع ترور هم شد، یکی از محبوبترین تزارهای روسی هم عذاب در من و چون که پدرش هم ترور شده بود کینه عجیبی به انقلابیون و در واقع اپوزیسیون داشت و حدود 20 سال هم سلطنت کرد و شورش‌های دهقانی رو به شدت سرکوب کرد. این حزب سوسیال رولوسیونرها در واقع 2 شقه شده بود و به یک جناح چپ و یک جناح راست. حزب سوسیالیست انقلابی در واقع مدل سوسیال دموکراسی آلمان بودن که خواهان این هم بودن که فوری حکومت به حکومت کمونیستی تبدیل بشه. خواهان این بودن که دهقانان زمین بگیرن، زمین ها تقسیم مالکیت اربابان از روی زمین ها برداشته بشه، زمین ها تقسیم بشه بین دهقانان و خواهان یک اجرای کمونیست فوری بودن و خواهان انقلاب جهانی همبستگی بین المللی بودن. اونها همونهایی بودن که به شدت مخالف معاهده صلح یکجانبه بولشویک‌ها با آلمان بودن. ما در زمان چند ماهی هم در ائتلاف با بولشویک‌ها بودن تا اینکه بولشویک‌ها قرارداد صلح یکجانبه رو با آلمان و متحدشاتش امضا کردن و اونها هم از ائتلاف با بولشویک‌ها بیرون اومدن و خواستار این هم بودن که سربازای آلمانی و سربازای روسی در جبهه‌های جنگ علیه همدیگه نجنگن و طبق همون فرموله که اعلام شد اینها اسلحه‌هاشون رو به طرف حکومت‌های خودی بگیرن و حکومت‌های خودی رو در واقع سرنگون کنن و یک حکومت انقلابی رو سر کار بیارن.
جناح چپ سوسیالیست های انقلابی همونجور که گفتم یه ائتلاف بسیار کوتاه مدتی با بولشویک ها داشتن که به محض امضای معاهده صلح بین روسیه و آلمان این ائتلاف شکسته شد و سوسیالیست های انقلابی جناح چپشون به شدت در برابر بولشویک ها قرار گرفتن. در همین زمان هم بودش که بولشویک ها سازمان امنیتی خودشون رو به وجود آوردن به اسم چکا که این سازمان امنیت در واقع علیه تمام احزاب و گروه هایی که طرفدار بولشویک ها نبودن جاسوسی میکرد، اونها دستگیر میکرد، به زندان میانداخت. به خصوص در همون زمانی که سوسیالیستای انقلابی توی ائتلاف بودن وزیر دادگستری هم از سوسیالیستای انقلابی بود و هر فردی رو که سازمان چکا که در ساخته بولشویک ها بود دستگیر میکرد، این وزیر دادگستری سعی میکرد این افراد رو دوباره آزاد کنه، انقلابیون اینها. و بالاخره هم این کشمکش ادامه پیدا نکرد و سوسیالیستای انقلابی که گفتم یه حزب سنتن دهقانی بودن از ائتلاف بیرون اومدن و در سال 1918 در ژوئیه 1918 وقتی که شورشی علیه بولشویک‌ها شد، اونها هم با قدرت در این شورش شرکت کردن. طبقه اصلی در واقع روسیه دهقانان بودن که اکثریت رو هم داشتن. این دهقانان که بسیار فقیر بودن و زمین نداشتن، ارتباطشون با پرولتاریا و کارگران صنعتی بسیار هم ضعیف بود. سال 1917 تازه اولین نسل کارگران به وجود اومد، کارگرانی که در شهرها زندگی میکردن. قبل از سال 1917 در واقع کارگران فصلی بودن، دهقانانی بودن که موقعی که برداشت محصول بود دوباره به مزارع و روستاهاشون برمیگشتن و اغلب هم زنان و بچه هاشون در روستا بودن و اینها زمانی که مثلا زمستون بود و اینها میمونن تو کارخونه ها و کارخونجات اینها کار میکردن و خودشون در واقع این دهقانان کارگر فصلی در کارخونه ها میمدن و در یه پادگان های کاری زندگی میکردن بدون زن و بچه‌شون. و سال 1917 در واقع اولین نسل کارگرها به وجود اومده بود که اینها با زن و بچه‌شون توی شهر زندگی میکردن و ارتباطشون با روستا کمتر. و در واقع این کارگرها اولین نسل بودن که 1917 کمپلت با خانواده‌شون به شهر کوچ کرده بودن و تمام مدت در کارخونه کار میکردن. طبقه دیگه روسیه اینتلیگنسیا بود که طبقه نخبه تحصیل کرده و روشنفکر بود و به اصطلاح طبقه تازه پای سرمایه‌داری خرده پای روسیه بود که داشت تازه خودش رو عملاً جمع جور میکرد و خواهان یه سری اصلاحات کوچیکی بود در حکومت. باید توجه کنیم که کمیته مرکزی بولشویک‌ها به طور استثنایی فقط یک کارگر داشت و رهبری کل کمیته مرکزی در واقع از همون طبقه اینتلیگنسیا که همون سرمایه‌داری بودن. خود لنین هم خودش حقوقدان بود و مثل بقیه مرکزیت بولشویک‌ها تحصیل کرده بود و به نوعی نه تنها کارگر که نبود هیچی، بلکه به طبقه سرمایه‌دار جامعه تعلق داشت. بالاخره بعد از انقلاب 1917 و عضوگیری در بولشویک‌ها مقداری از
تعدادی از کارگران اومدن و عضو شدن ولی چون که حزب سلسله مراتب بود به هر حال مرکزیت کماکان به دست همون طبقه اینتلیگنسیا یا همون روشنفکران بودش. میشه گفتش که حزب بولشویک در واقع همون حزب سرمایه‌داری نوپای روسیه بود که اگر نظرات کمیته مرکزی رو در نظر بگیریم در داخل خود حزب هم بولشویک‌ها یک جناح چرکی وجود داشت که کلاً موافق معاهده صلح یک جانبه بین روسیه و آلمان نبودن و طبقات پایین حزب که سلسله مراتب بود از سیاست‌های در واقع بالایی‌ها یعنی کمیته مرکزی اونقدرها هم موافق اون سیاست صلح و اینها نبود و زاویه داشت با این نظران. سازمان‌های دیگر کمونیست‌های چپ بودن 1918 که روزنامه هم بیرون می‌دادن کمونیست‌های چپ و اونها هم مخالف معاهده صلح بولشویک‌ها با آلمان بودن. در ابتدا در شهر پتروگراد که پایتخت روسیه بود به دلیل موقعیت سوق‌الجای 6 که نزدیک با کشورهای غربی بود بولشویک‌ها اومدن و پایتخت رو به مسکو تغییر دادن چون دفاتر اداری و وزارتخونه‌ها اینها همه در شهر مسکو بود و اینها هم خودشون رو در واقع حکومتشون رو به مسکو انتقال دادن و یک اختلاف شدید هم بین بولشویک‌ها و اصولاً کل چپ‌های اروپایی وجود داشت و اون هم این بود که گروه‌های چپ اصولاً می‌خواستن که اون ساختارها و نهادهای دولتی وقتی که انقلاب میشه اشغال بشه و مناطق ساختمان‌ها و افراد تغییر پیدا کنه ولی بولشویک‌ها و به خصوص لنین مخالف این بودن و سفت و سخت جلوی این کار رو گرفته بودن. مثلا مناطقی که خالی شده بودن از سکنه و بورژوازی شهری فرار کرده بود به خارج از کشور لنین اجازه اشغال این ساختمان‌ها رو توسط افراد نمیداد بلکه این ساختمان‌ها رو دولتی اعلام میکرد و خودش میخواست که این یعنی در واقع میخواست که بولشویک‌ها و حزب از بالا این ساختمان‌ها رو بین مردم کارگران و وزارتخونه‌ها اینها تقسیم کنند و به زودی هم کار بالا گرفت و ساختمان‌هایی که تقسیم شده بودن در شهر و خلع مالکیت شده بودن عملا دولتی شدن و حزب بولشویک که بعد از اکتبر 1917 حکومت رو در دست گرفته بود جلوی اشغال و حرکت خود به خودی مردم رو میگرفت. اگرچه که چپ به طور کلی شعارش این بود که آزادی طبقه کارگر به دست خود طبقه کارگر هستش ولی حزب بولشویک مخالف این کار بود و میخواست که بنابر حکم حکومتی کارگران در واقع این خودگردانی ها رو انجام بدن اگر اصولا اجازه میداد که خودگردانی باشه. یعنی مثلا اگر مناطقی و کارخانه‌هایی و کارگرایی میومدن و مطالبات خودشون رو برنامه‌ریزی میکردن منتظر دولت بولشویک‌ها نمیشدن حزب بولشویک جلوی این کار رو میگرفت و اگرچه که در شعار اعلام نمیکرد که انقلاب کار حزبه ولی خب افراد پایه بولشویک‌ها هم اذعان داشتن که انقلاب کار یک طبقه هست و نه کار یک حزب و کلاً اشغال اراضی و اشغال زمین در دهات و روستاها به خودی خود از طرف شورا پیش میره و مردم هم در شهرها از پایین
مشکلات خودشون رو حل میکردن، زمین رو تقسیم میکردن، ساختمان‌های دولتی که خالی شده بود یا ساختمان مردم که خالی شده بود رو تقسیم میکردن و اینجوری بودش که بین در داخل خود حزب بلشویک فراکسیون کارگری، به اصطلاح جناح کارگری به وجود اومد که این جناح کارگری هم همراه با مردم و شوراها اعلام کردن که خب خود مردم باید خودگردانی بکنن و به مسائل خودشون بپردازن، نه اینکه حزب بیاد از بالا فرمان بده و حرکت اونها رو کنترل کنه. البته تعداد قلیلی بودن از فراکسیون کارگری در حزب بلشویک که اپوزیسیون داخلی حزب بودن و بعد هم در واقع حل شدن در اینکه حزب کمیته مرکزی خودش رو بیشتر کرد. در کنگره دهم هم لنین کلا آب پاکی رو روی سر این حزب فراکسیون کارگری داخل حزب ریخت و گفتش که این فراکسیون کارگری داخل حزب بلشویک در واقع یک فراکسیون آنارشیستی و سندیکالیستی هستش و باید طرد بشه. در همون حال خارج از این وضعیت در داخل حزب اغلب اما افراد بلشویک در کارخانه ها بودن و در خودسازماندهی شرکت میکردن. در داخل کارخانه ها تقریبا هر روز یا اگه نگیم هر روز، هر هفته 2 بار جلسه سراسری بزرگ کارخانه ها و صنایع بود که اینها کمیته هایی برای حل مشکلات تولید و توزیع گذاشته بودند و افرادی رو هم مسئول در واقع حل این مشکلات قرار داده بودن، انتخاب کرده بودن. مثلا اگر مشکل مسکن داشتن کارگرها یا لباس یا وسایل زندگی یا مشکل چوب برای سوخت در سرما، هوای سرد، اینها خودشون کمیته هایی رو تشکیل داده بودن، میفرستن دهات، قرارداد می‌بستن با دهقانان و سعی می‌کردن دهقانان رو راضی کنن با ماشینالات و وسایلی که به دهقانان میدادن از دهقانان غلات میگرفتن و همونجا جلوی کارخونه ها آسیاب درست کردن و غلات رو آرد میکردن میدادن به مردم و نوع خودمدیریتی درست شده بود در واقع صنایع و کارخانجات و اینها، خودمدیریت کارگری که حزب بلشویک که قدرت سیاسی رو در دست داشت در ابتدا چشم می‌بست برای این مسائل، چون خودش نمیتونست کنترل کنه، ولی بعدها که قدرتش بیشتر شد به کارخونه ها مدیر فرستاد و گفت که حکومت ما یک دولت کارگری هستش و این مدیران رو برای سرپرستی تولید و توزیع و اینها فرستاد از طرف حزب که مثلا مشکلات کارخونه و مردم رو حل کنه. یعنی در واقع مدیران رو به کارخونه ها برگردون و دوباره سعی کرد که سازماندهی تولید رو از بالا به پایین کنه و قدرت حکومتی رو دوباره به اسم اینکه حالا ما قدرت دولت کارگری هستیم رو به نفع خودش برقرار کنه و این البته به ضرر کلا خودگردانی کارگری شد و عملا جواب نمیداد و نمیتونستن مشکلات مردم رو حل کنن. از طرف مردم یاد گرفته بودن که مشکلات خودشون از پایین به بالا حل کنن و در یک مصالحه با دهقانان و هماهنگی با دهقانان. در سال 1921 در کنگره لنین به طور کلی تصمیم گرفت که مرکزیت حزب بلشویک تصمیم گرفت که کلا تمام این خودگردانی‌های کارگری رو از میان برداره و گفت که این خودگردانی‌ها همه آنارشیستی هستند و انحراف هست از خط اصلی کمونیسم. فراکسیون کارگری هم البته
درسته که در سال 1921 اتهام بهش بستن که اینها آنارشیست سندیکالیست هستن داخل حزب و اینها خط انحرافی هستن، ولی فراکسیون کارگری از تا سال 1925 تا 27 هم وجود داشت در حزب و اینجا اونجا با سیاست‌های ضد کارگری بالایی ها در حزب مخالفت میکرد، ولی خب به هر حال سال 1927 کامپلت کنار گذاشته شد. انقلاب اکتبر در مسکو و در پترزبورگ، شهر پترزبورگ اتفاق افتاد و از این دو شهر گسترده شد. البته چون که آنارشیستا تا سیپری هم نظریاتشون و گسترده بود و تا سیپری هم فعالین آنارشیستی بودن اونجا، حالا چه به صورت زندانی کارگر اجباری، اردوگاه اجباری، چه به صورت فعال سیاسی. این مناطق سیپری هم در واقع شروع کردن به ایجاد شوراها و مناطق خودگردان. برخی از مناطق هم در اوکراین به دست آنارشیستا افتاده بود. شورای دهقانی اینجا و اونجا مناطق خودشون رو در واقع کنترل میکردن که گاهی ارتش سفید بهشون حمله میکرد و بساط شوراها رو در واقع جمع میکرد و اینها دوباره سعی میکردن مناطق خودشون رو به دست بیارن. مثلا جنبش دهقانی نستور ماخنو که بخشن با حکومت بولشویک صلح میکرد، علیه سفیدها میجنگید، بعد سرخ‌ها میومدن و سعی میکردن در اون مناطق قدرت بگیرن و اعمال قدرت کنن به اسم حکومت کارگری. بعد جنبش ماخنو و دهقانی شروع میکردن دوباره با در واقع ارتش صبح جنگیدن و دوباره مناطق دهقانی خودشون رو پس میگرفتن و زمانهایی بود که جنبش دهقانی ماخنو به شدت علیه ارتش صبح مشهور بود در برابر تقسیم اراضی و در برابر در واقع مناطقی که در دست داشت مبارزه کنه، جنگ مسلحانه کنه. خب دوستان، خیلی ممنون که گوش دادید. من در فایل بعدی بیشتر میرم سراغ نقش آنارشیستا در انقلاب 1917 و گروه ها و سازمان هاشون و اینکه جنبش دهقانی نستور ماخنو دلایل مخالفتش با در واقع حکومت به اصطلاح کارگری بولشویک‌ها چی بود که به طور مشخص مشکل اصلی مصادره غلات و اموال دهقانان بود، دامهای دهقانان توسط ارتش سرخ که مصادره می‌کردن و دهقانان مجبور بودن در واقع گرسنگی بکشن و در فقر بسیار زیاد زندگی کنن و معاهده هایی هم که جنبش دهقانان در کل سرزمین روسیه با ارتش سرخ بستن و بعد دوباره این ائتلاف ها شکسته شد. اینها چگونه؟ امیدوارم که حوصله شنیدن فایل بعدی رو هم داشته باشید. ممنون.